دیگه زمانی میگم شنسن خیال شده
پنجاه کن دانی 50 هر روزه داریم 50 تومن 50 تومن مال کیه؟ مال سس بشه. چطور تو زنگ زدی حالا چند موقع پیدا برو هشتاد سیگیده بگیدیم
بوده یه اسم برای من ببخشید.
خرید جوراب رو نه مال ما نیست مال ما نیست. مغازه دیگه یه جفتیه